از این بپرسین چرا چشماشو به خاطر یه دروغ رو همه چی بسته و داره اینطوری با زن و بچه هاش رفتار میکنه؟ با این کارا خدا بهت غضب میکنه، از چشمش میافتی پسر. خواهر به خاطر سلامتیت انقدر هرس نخور، خواهش میکنم. کاش همین الان بمیرم تموم شه بره. خدا نکنه اگه اتفاقی برات بیفته من چیکار کنم آبجی جان؟ آدم هیچ وقت بعد خودشو نمیخواد شقایق، اما وقتی یکی از عزیزانت اینطوری میذارتت تو فشار کم کم میمیری. منم دیگه مردم، مرگ داره میاد سراغم. بس کن تو رو خدا مادر، این حرفو نزن. اونم تو رو به خدا قسم داد اما به حرفش گوش ندادی. اگه زمان تولد میدونستم اینا رو همون روز خودمو میکشتم تا این روزا رو به چشم خودم نبینم. دیگه شرمم میاد بگم تو پسرمی. حالم از جلو چشمم برو، گفتم از اینجا برو. به خاطر کسی که میپرستی و بهش اعتقاد داری و جلوش این حرفا رو میزنی، لطفاً برو از